سکن بدون باطت خیلی کنی؟ سر خیلی کنی؟ هم کم اشتباه کردم اشتباه کردی؟ رفتی خطا زیم بحث بتانه خبره هیچی بیاشی محسن چیشه؟ سهر محسن چیشه؟ هیچیش نیست یه فیلمر اینه نه همه شهسته من دروت چی کنم؟ هذا سؤال يواشي هذا توني ترى غالبا ها هذا هو استعداد زام کنم ساحل چند بازی بکن ساحل چطوره؟ کمرم کشتم چه؟ کمرم خیلی درد فرصت خردی؟ بهتر نبی؟ وای نه بهتر رو بیام خبر انت دویدار؟ نه aber صبر انت دویدار خد ایتسن اینی کنی خب این چه وقتی کنم این دیگه خیلیان واسیه چه نگم فشار چند ولی صبر انت دویدار ولی دنیا دویگم فشارم اگه ببرن دویدار چوسی کن دویدار قرصید خب حتما یه چی خوشو دونه چی تو وای te دونه شو تا الان همچین های دردیجش وای خیلی درد میکنه نیبوام وازش کنی سیلش کنی هم دیاله تمام بگو تا خدوش گفتی ما فقط راه تا سر کوچه اومد بعد دای همه درد داری شد تا الان یه چیزی بگو میسی میگی چه کردی؟ چه کردی چه بودی خبرم؟ قشنگ درازا بو اول قولم به چیم میگی؟ اول قشنگ درازا بو ما وقتی گم ایرد می بود وای با تا خوندم یواش وا یواش آخ وای خب چه کردی؟ چه دستا گیلی اوده؟ اول قول به چی میگی؟ راست یا بگو ببینم چه کردی؟ اول قول به عادت از زیر تاثر کوچه برای هیچ چیز نیوبی اول قول به عصبانی نوبی اوی الان حد چه قولی ما قول بگم چه دردی دار اول قول به عصبانی نوبی تاثیر قولم به بگو ببینم چه کردی؟ اول قول به میدونم عصبانی بوی من دیگه بگو قولم بدی بحثایی داره چه بود؟ بگو ببینم چه کردی؟ خون نه عصبانی بود نگوی ما سن هزار تا کار دارم قولی دی چی میگی؟ بگو ببینم چه دستا قولم گیلی دی چی اوده میگی؟ دوش که رفت تا می که رایم بارون که زیبی کلن چاله چوله بی ماشی که رای چنین زیمی چلی چوله خواستم منم سر کوچی یه به چند اسم رم زیم سر ترمز خب فشار کنم نظری نکن دوست خب اوسه گوی تقصیر منی چه میگی قارنو تقصیر خواهدی بخش خیلی اینا جا بیدی؟ نه هیچی بودی کن ماشی چلی چوله تو خب ما یه چی دونا چه وقتی گم یک کوتیال 20 سال همش سال طوله حالا بیا هم مست چر میخطا بچش حالا چی کنم خیلی ازیز لا اله هرچی کس سکن بدون باطت هرچی کنی خیلی کنی؟ میدم بکن. سر خیلی کنی؟ آره نه نه یه چیزی
درست. الو سلام خواهی خوبی؟ چه خبر؟ کنی و مالی؟ گاه یه لحظه نیای خونه ما؟ نه دروی کنه چی می دروی بیا شیر ماره بیا کار دارم نخواه دوید بگو حالت بیاد خون خصوصی شی کن باشه خدا وقتی گوشم نجوری وقتی محلم نینی حالا متوته کنابی رو همه کن اشتباه کردم اشتباه کردی رفتی خطا زیم واسه متسالت زلیان حلای تازه سیمی گوچه چشه مدیان شاید سنه دردی چشی خواستم تو ناراحت نبود خواستم نارا نبو خوزی تر گو تا برتا دویدو بعد دویدرن دارویده دویدرن دارویده حالا دید بارا که خواست برم فیزیوتراپی اصلا شاید دیسه جواب بیارم چی و تی گم هیچ هم نگوی عصبانی نبود ولم بکشیر مارت هم سر ولم بکن انده جوری با بجی و درک همه سیتنا تسی چیه چه قشنگه تازه یایگو بچش همه یه سیت خوبه حالا هر بگو چی من نخوبم بگوی من نخوبم نتیجه کارش بینی سعی بگوی من هی قاردم من هی عصبانی بوم من هی ناراحتی دارم و تیگام بشین و من تا خواهم برن زهر مار کار کنم بیارم آقا تا تو خواه بیرسه دم اصلا کار نکنم حالا فاطمه بیا گرسان بیا بگه چه خبره میدم موسر را چمله درهم وزن نانن ایگان مزگم برا مسافر بود فاطمه یا بگه خبر همه گم زنگ مسید هیچ نگو فاطمه یا باید چی بریم هونه دویتینو بگه خب چون تو نه و گوش ایجوری نه محلی تو اوسه و گوشیده خواستی تا خرد و پول بگرده حالا چی به هدفت رسیده دم بی خیال رو بیری ای برمت همو رو تا اوسه چی خواه بوی دوید نرد و زاد تکون خیلی اوسه میامی آید بخوام ایچینو مهی وقت بگم موسن بشی موسن مکن خب معلومه که بی بتری بو وزن با مگم تیچینی گوی چوفتنش موسن مسیح خودم الان من نگو چه برات خیلی دردی کنی خود تقصیر چیه؟ اگر ما گوش بدهی الان ایچینو نیابیری یعنی ساعت من شد ریکار ساعت من ده هیچی نیبوسی من مسافر جشی تانی درایید هخت الکی الان کمره دوباره خدا منو تو بلای سرشون بده اربری گم ولی منه بزن ولی منه همیشه بزن نه با تو درستی که من اشتباهی باید الان هم نتیجه اشتباهات ایبی پشیمونم پشیمونه هیچ سودی نداره باید تا الان دوش و من گفتی هیچی نیست چه حالا تازه فهمیدم چه بلای سرت اومده الان هم چه داری تو من باید چی بریم همون رو نه من نیرم نیرم کار مونیست منیر. ایره همون رو تا مدتی تاسی چی بهتره بود یا میارم با جان میگیرم سی خب اینا سرتی زنم تو بگی تو یه تای لحظه. داید بود بهتری بود او رو همون سرمون مهلم چی درازا بود ایرسته و جز و زمین چی خوصی بریسی خیلی اذیتی بود فهمرسی؟ با زنگشون بزی محسن گوش بم فاطمه الان ما ایران سر کارت ایره خطینایی خود ایوریسی شینی او سب او رو لاغر دوید زفت بیا اوه حالا خوبی خوبی حالا خوبی سر اوما محسن چیشه؟ سهر محسن چیشه؟
جاتی نسته سریت حالا بگو خب بگو بنا قشنگ بگو بنا چه کردی خب بگو بنا چه خبره سعی کن فاطمه بشین بشین بفرما بشین تحصیل بگو من دویدار من نگه نباید ازش تکون خیلی من نگه نانا 20 دقیقه پیاده‌روی کنه 20 دقیقه بشینه من نگه تا 6 ماه باید کار بکنه خب ملا ولی سال رفتم به دوش رامی سر کار اومد تا نیستش ای رفت تا ماشین برداشته رفت سی مسافر بره اوسه همچه جدیدن تازه اینه فهمه سان که دوشوی تاله درد چشه دلیلش نه اگر رام سال سوریه دیخ چندیم کوتا دارم گفت ما به چه سوایی یعنی اگر زمان تاله زنانه چه چمه جاو خیلی فلش کنی بوی مچه تا تاقر نوری 6 ماه سجا درازو بود داره کاری کنی که تا آخر عمرت خدا نکرد درازو بود ارادی اصلا بهتر رو بیوازه زیادی میگرم زینتی خیلی سیش کار کنی 6 ماه تاقر بیا 6 ماه چند ماهش دراز بی چند ماه دم سرش تا خوبی بعد بر اصلا بره حتی نصف شاه هم یا برای مسافر کشی خصیزه زوری من یا چه ایگه زورم یا چه تیر رستر کار میره بیکار بشینم خب استراحت که تا خوب قرار نیست آخر عمر چرا ولی دیگه بلا رسومه تا آخر عمرت باید درازه از همون شوی تا حالا هی درد میکشه هرچی هم خوردار بوده میشن هیچ بوده نار پته به چه سوایی جو پته فکر نمی با تقسیم بی سر راستی خب معلومه که من راستی گم یه فیلم هر اینه نه همه حسه من درست کنم تحصیل خطه تقسیم الان دیگه اصلا بلای برستی اومده اصلا برشه دوی دور چی بود بهتر نیا برای من اصلا سی چه؟ اگه من هیچ آمنی اصلا شاد چی بود نازنیزش شروع سرکن همون برکی چیزایی بی اومد اینقدر همه اصرار چی که بیا بریم نونام برک من گفتم سید نخوبه سرما سید نخوبه محل هم نه اومد تا منه و زور با برداشت با او رو رفتیم او رو اوسا همون روز چمره جی رو دوباره یه خورده استراحت چی بهتره بی رم سرکاریان تا باید مسافر بریم حالا قرار دوباره در ناچمره چی بگم به چه سوایی بزنم زیر سر محسن و من نگاه چی بیدی شیرت بگم الان مثلا چی کاری که خود کردی مردی و مردی بری خیلی درازی بود که خورده سعی که خوب بود تمنه تردی نونم برابر و فلان که با ما که نمیرسی بره مسافر کشی و چی فتو تازه ما که پشت ماشی شیدی که عقل نوری که به چه سوایی یه با من محل نینه بگه خب زن یادم بیار داری برشم مورو مونه خطون او رو تا چند حواس دوش میخوام یاسرش چیزنو هر کاری داشت کنیم ولی نه ایوردار دارم شمون رو ده حواس ماشست که میره بده میگه سرکار هیچ کنی تاش هر کار دیگه چیکار کنی برشم او رو تا مدت چی بهتره بس خمیام میارم اصلا ایتنو زن ماشی تا بیانده نمیتونم ماشی برونم نه خوشی تنه و خوش گوشت تا بالم سر گاز بره بیام قاشقه که سکن خواه فقط ایره و داشت هستی چون مزیر و من و مار ایگه تاستر کوتر رو میتونه بگی اگر بیشتر برد چیو جوی خود طاقت بیر و خود حتمت به چه سوای طاقت نور این شیشمان دراز و اصلا خود باشم والا اما خمش به چه سواری باید فقط دار محسن چیه الان یه خورده ایتری دسته بگیری و دیوار برابره او سران یه بلا بهتر بود که برکی اومد بهتری گفتی تا آخر عمر باید درازو بی اوسه چه؟ 6 ماه درازو بی بهتر نی تا آخر عمر درازو بی بایشان خود جان نگیرم معلومه که هم بای ما من جان سر رسکار خرجی ناره ما جون سر رسکار زوره جو حرف درسته تا هم فکر یعنی درسته تو مردی باید بیشتر فکر کنی طبیعیه ولی تا باید این حالا تو حالت خونیسته والا مردم سالمه نیرن کار کنه زنه رسکار تا خب مریضی به تا خوب بود نوکر سر بچه شم حسی سر یه رو بشینه تو برز بیا جلو خوش بچهش کسی نگفت تو کار نکن تو حالت خونیسته ولی کاری نکن هر بیزارا ولی کاری نکن تا آخر عمر درازو بوی به جایی که اصای دست سهر بوی نه باید بگم چه سهر روز تا بسی باید تر خوش کنی یه خورده فکر سهر هم بود اگه بهتری و بی سهر تا آخر عمرش باید تر خوش بکرده سهر چه گناهی کرده گیر تو افتای با سر راستی که هر بایشان آخه من جان نگیرم کن بریستم برای کنش حالا ما الان
ممنونم که بگم چه وقتی خود و فکر نیستی ما تا صبح میشینی هر روز کی برم گوش کی یه اونه ایما گوست ادایی اونه نیست ما حواسم باید هست نیلو تو برای بده ای چما اونه ما یوسی تا حالت که خوبی بعد دو تیزی نه جانی گیرم یه جایش باید جا بگیر میتونم یه جا بست باید بشی سرتون گوشی نمرزای زنگ زیشه ها باید هم زنگ بزنی کار خیلی خوبی هم سعی محسن ما دوباره دبیرستانی نیست هم مثلا بگوی هی با احساساتم بازی کنی و چی؟ ای چمان طاقت بیاد درست نداری الان بهترین فرق میشه و همین دیگه تنیا بیاد روزه زیادی سره خیلی کار نکنه فکر خود بود تا خوبی بعد اصلا 24 ساعته برو سر کار کسی کار نار هر مرد وظیفه‌ش کار کنه 13 بچه‌ش ولی نه کی کمره دار خصوصا هر چیز سر زنبسه شد تا صبح کاری کنه این نکنه چی که دایا مصطفی سیرون مردم کار آرزو نه آرزو نه خبرش نه وقتی من ارمد گم بیاین بریش او رو ناراحت نبود دونیستی چون من صبح تازه رم او رو سرکار هیچ که با مال نیکش مثلا خوش باید وریسی بشینه همه کار شد سکو دیمو بچه نیستم بگم هر ویزه نیخوای نبینیم خب ایفهم که چون من خیلی حرف عاقلانه و خوبی زی یه بار بیاد تیما اینه ایش که سرکاری خودونی ارنرم سرکارم خب هیچی نمیخواد رم او رو بخوا اپراتور معامل مشرع ما اینه فیلمی جلو بینیش هم یه درست بازی داشتم ولی دلاغل یه درامدی داشتم ملاوه چرا ایگا بازدید میخره نورانچه مدنیان فیلم بجرم تا ما اینه جراسی فیلم بردارم از طرف انخوام ایران سرکار هیچ کتش نیستم زوری میکشه عده فرمان خواستم چهش کنم یه دستشوی بردن یه بردمش همون عده ما در رسیچی بریم تعهد داریم در وظیفه میشه زرتش پیره مرده یک از یه خوب آقلی کنه مسلمان پیره مرده کنیست و جای که رسیمون برنج در ایسانه در خیالم راحت یا سرتی زکن رام فروشگاه خلاص شاهد هیم یه فکرم و مال بیر یه فکرم اولی بیر دونی میگوچ چون اترسیون دونی فکر بچه تکنی موسم نکنی کارت حالا عبر رو ساحل خیلی باید بیام عبره یه ساده یا جانی گرم کی بیره؟ ایلی مدیه در لقای بگیری میرن میام ایشینا همه در ساده جانی گرم زکا مسیدنم موسم بچه بازی نبینی کنار مسیدنم من دیگم تو یه لحظه یعنی رم اوره برگردم یادم جانی گرم نه خیرم از این خبرها نیست اگر بیای انت بزرمون باش حاضرم دی اخلاق منه دی؟ خیلی توندی بل نبین چه ریزه اومد اسکن ببین چه تیز اومد دوری برگردم چرا بخفاتی؟ مثلا مثل پیرمردن نالو چی کرد تفرم یا نیستش پیرمرد گره باید پشمش من هم بسته خواه فکر طاقت دیویش نه هایتونم اپانیگه یا نالت بهتر اشتباه و خون بی سری دروز و میگو پشت فرمون نگاه بشید محلش نه می اتاق بزنم سرت یاوز از چله پای تیر دنیا ولی بشی کری؟ میتونم صندلی من بیام نه خانم دین داخل
Sana ne devam? Televerisin. Hadi daha. Ana ne yapalım? Şoyşat sikinin de. Çıkalım. Bu arzuna mı? نه Dil mukhasi arzuna büyüğünü değil. تابویلش خب Ben kavga dızış. تابوی چطوریش Hiçbir bayat beni. یک ساعت دیگه تمام. Ne? یه ساعت دیگه. یه ساعت دیگه. یه ساعت دیگه برگردم میام. خبره ساده بده خبره size. چند گیلاس؟ Fatma mit çar çeşmi havas tuğuş. حواسمش Ne de vakti vektini biay. Ecelime zaman. حواس دارم خیال Dar vekten ta amakin. İyice ta sıkıntı da. سر عشق زنی کاری که Ya ama sarkaryan sarışı. Sarkaryan ya ömeye arasında bir kıtlıya ısınıyor. Sandisi ya. نمیخوام. بعد نخوام. زنی نه دست درد زنی تاکسی بزنم یا در از ماسین برم شویا. Ama niye iterom benim eş tavrına iterom bunu. من نیومدی دست کنم نه بعضا بیکارم. میخوام بیام که ببینیمش سی آخرین بار. برای چای دل خطاب بید. واسه چای خطاب بید. راننده ای که نیستیم ها؟ مسافری به چند کار کردی؟ هیچی. حاصله گرد کمرم هیچی. تو قراره خیلی درد سر درست کنی. که هیچی. شما در وقتی خوشه فکر خوش نیچی به دست نکنه که بدون سوی سوزی یا نه نه وقتی بهترین خوش کار نیستی خوش نیسوزه ما نمیسوزه بیا یه چای بخور. صبره. چای به دست مو. بیا بعد بخور چای بخور کابره. داور داری شش تا بچنی بودیمش. ولی چای به دست میخوام بعدش بار دست میخوام ها؟ بخورم یه مقدار خیلی سندر دست بات میبرد چای. ناباده ناراحت نبود میخوام که خوب بوی موسم. ها؟ میخوام که خوب بوی. میخوام ولی بهتره بود. باشه؟ الا در داری؟ دخمه سری بخیرم هرچی میره. کفات شده کتابه. دستم خب شاید دید خب؟ شاید همون میمونی. اصلا ده ناراحت نبود. در لاده گوش مچشونه نمیچونه. یواش یواش داری؟ نه. بچه کنی؟ بیتری یا نه خب بله مبادر باش. خب قبل عندك نازي كده Ali یواش میز yavaş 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 Zaten misafir burada. yazıyoruz. Oturuyorum. Sen لباسه چه یواش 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 شیکن ماسن و خوش
محلینه و محلینه بیا بچی تا اینجا سمارکیم یه خوردن چیه برابره همش نشی بیا تو جمع کردی یا بیان باز نه بموش بیا اینو باسله وای خوابه بیدکی خوابه بیدکی خب دار بدش یه خوب محاله برابر برا همش عید تنبار سفری سیبو یا هم گابار سنام چی میخوان سفری یا ساعت خانوات دارم که دید داره تاها شد جا بیارم کلیده نگاه کوالا چی دیده؟ میخوای بری مستقبل مسیخه خب یه وقت با دستم نبرده نه باید باشه. نبرده خدا سخون تو بس نباش باش ساعت خانواده بره بچه دم خودت بیان نخواهیم ما سه رفتیم مورد تکون میخوایی بچه بازی هم داریم کن میکنیم سای چرخ کردی ما شد ریم من بعد ریم شد سیمیلا ماشین هم ماشین سای و ده ساعته مده نترسان بیارم اش داخل نیتران صاف برونا ولی نیتران همی بیم در عقب بیام بیشو را بریم بیا مامان بیم دوشای تاله ازش ما کوتا من نبام حالی سهل جان بیته امیر وقت تابران بیار میشی او داره نزد باز تا بیارم بله که خب قدم بزن قدم ناشی خب حالش باید نویز قد دردی که دوشه تا حالا یه سر بینید خب نیم به شوخ نمیدی که تونه دردی حوض بیاره نوه بخوام برای ماشین سکن سه سالت شده ایره بکن آدمی که چه برام در آخه آدمی که عمل کرده سر غیره بره بو با ماشین بیا همین عادیش نستویه یواش ماسه یواش بره یواش باز تا بیا ای کیو باید بکن چه فکر کردیم من از دویتا برای آقا تا ماشین بیاره من میرم اومدی مامان؟
چیشتان یا باد خدا می با سرعت یواش یواش هده تون نیترم فرزنده میرم جای نامه نارم اگه یواش سری رو چاله داری باسه کوچه همه ساله طوله من نمو یه فکری ته خوش چه یواش برو یواش به چه سبب میفهمی که آمی که کمرش پاتا درد بیل هوا ترمز پاتا بیل هوا ترمز تا دقیقه از گاه نیست آخ یواش تصدیل میکنه بعدش وای نامه یا نامه نارم انده گاز یه جوری میرم الان با کوچه پاس کوچه برنشه ایشیشه نه چردینی نگاهی برنی بینم یواش بیا آروم آروم گیجو بیام با راننده آقا میره گفت یواش گفتم این دارم میخواد بری ماشین دا ماشین ادامه دا زنگ بزن دای کن تاکسی بیا برد وارده خمیرم یالا مرسالت تکتر؟ های اکی توی بیایی باید؟ میخوام سرده حالم سرد میخوام خب فرم جون خود جونیا خود بشی در خب شاید یا سر چیزنا خود خدونی صبح تازار او رو به فروشگاهم بازار بیکارم هم بازار یا سر چیزنا هر چی خواستن زنگ بزخمی آرامسیش خب دستم خب بیا برای سر خانم که پول بشی بیکارم باید از شو بری عزیزم سایل بکتیم سالی هستی در موسن؟ بلش تاباس ساعت قد باید سر خود بس باشه؟ نبری خود بشی باید شو میری اگر خونه رو بیری ایلی بزن میشه یادت راحت یه ساعت همه وقت گفته بودیم خب باید آزد باش بشی باید شو آقا ما اینجا بره باید آزد سلام راسته ماشین اصلا من میره خودم پیاده برم با ماشین برم ما نیتر الان ایزن مثلا ماشین برداری برم راسته که چی ماشینه بود چی ماشینه بود Pratar que se lhe manda. Pode ser que não, não. Pratar não vai.